من میدونم اینجور دیدارها یکم سخته. آره، اما حالا که فرصتش پیش اومده میخوام درباره خودم براتون بگم. من خیلی آدم ساده ایم. با توجه به جامعه امروز خیلی خسته کننده هستم. دوستای زیادی هم ندارم. بعد از کارم ترجیح میدم خونه بمونم و خیلی بیرون نمیرم. آره، واضح بگم توی رابطه و نسبتام خیلی احساسیم.